سلام دوستای گلم، امیدوارم هر کجای دنیا که باشین حال دلتون خوب باشه. امروز میخوام طرز تهیه یه توست آووکادوی خوشمزه، سالم و ساده رو بهتون آموزش بدم. من میخوام 2 نوع متفاوت ساندویچ‌ها رو یعنی توست‌ها رو درست کنم و الان میرم که بهتون بگم به چه چیزایی احتیاج داریم. ما احتیاج داریم به نون توست. میتونین نون توست باشه، از این 4 گوشا باشه، یا حتی نون بربره. اگه بذارین تو آب قشنگ خشک بشه میتونین اونو استفاده کنین. به پنیر احتیاج داریم، پنیر فتا اینجا میگن یا همون پنیر صبحونه تبریزی ایران. میتونین اینا رو کوچولو کوچولوش بکنین. خیار یه دونه، آووکادو یا همون آکاوادو به مقدار لازم احتیاج داریم، گوجه فرنگی، گیشنیز و جعفری به مقدار لازم، نمک، فلفل، آب لیمو و سیزنینگ. این آماده است، ما اینجا همه مغازه‌ها دارن، ولی ایران میتونین یا کنجد و این سیاه دونه خشخاش و اینو میگن، میتونین روش استفاده کنین. 2 تاشو مخلوط کنین همون میشه. اوکی، قبل از اینکه شروع کنم من اینا رو باید بذارم توی آون یه خورده توست بشه. همین که داره توست میشه من اینا رو آماده میکنم. الان برمیگردم که برم سراغ اون موادمون. اوکی، قبل از همه اول از خیار رو شروع میکنم. اوکی، خیار ما آماده است. 100% بچه این باید قشنگ یه عالمه روش لیمو باشه که توش این لیموها به خوردش بره. اینو ما مخلوط کردیم، آماده است. اینم پنیرمونه. الان گوجه ها رو اینم از گوجه هامون. الان آووکادوها رو میبریم. آووکادو هر چقدر رسیده باشه همون جوری هم خوشمزه بهتره. یعنی من برم دستکشامو عوض میکنم و برمیگردم. اوکی، الان میریم سراغ مخلوط کردن آووکادومون. فلفل، لیمو، بچه لیمو خیلی خوشمزهش میکنه. بعدم این که لهش میکنیم. فلفل، نمک، اینم آماده است. الان میریم که این گیشنیزامونو یه کوچولو، نباید خیلی ریزش کنیم اینا رو.
اوکی، اینم آماده است. من الان برم که نون تستامو بیارم و شروع کنیم. اوکی بچه ها، ببینین قشنگ این توست شده. اول آووکادو رو اینقدر نرمه، مثل اینجا میگن مثل کره است. قشنگ آووکادو رو همه رو مخلوط میکنیم، میذاریم روی یه لایه رو این. بعد خیارا رو میذاریم. چند وقت پیشم من مهمون داشتم، اینو درست کرده بودم. بعد همه بچه‌ها گفتن ریتا اینو چجوری درست کردی و اینا. بعد گفتن اینو درست کن بذار توی یوتیوب. گفتم خیلی خوب، اینم آماده است. بچه‌ها اینو من میذارم. الان یه مقداری از این میریزم. اوکی، اینو همین جوری پس این شد نون همین توست، یه لایه از آووکادو و خیار. دومیش باز دوباره آووکادو همه جا میمالیم. پنیر، همین پنیر لیغوان میگن یا فتا چیز یا همون تبریز، هر کدوم. اوکی، روی این گوجه من وسطاشم. سبزی خیلی خوبه بچه ها داشته باشین تو آدم توی دایتش، خیلی مهمه. قشنگ اینا رو هم بذارین وسطاش. That's it. یک مقداری هم فلفل، نمک و نوش جان. بچه نگاه کنین، خیلی ساده بود، رو هم دیگه نمیدونم شاید مثلا 7-8 دقیقه طول بکشه. ساده، خوشمزه و سالم. و اینو میتونین یه چیپسی بذارین بغلش و هر چی که دوست دارین. امیدوارم بچه اینو درست کنین، امتحانش کنین، نوش جان کنین و هوپفولی که ازتون اینا خوشتون بیاد از این. تا یه برنامه دیگه همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.